توی این سوال یه تیر با سطح مقطع W داده شده با ویژگی W 130 ضرب در 23.8 و مدول لاستیک تیر رو گفته 200 گیگاپاسکال، طول تیر L 1.25 و تحت نیروی P 50 کیلو نیوتنی هم قرار داره و صورت مسئله میگه که شیب رو توی نقطه A و همینطور خیز رو یا میزان جابجایی رو توی نقطه C مشخص بکنیم. خب برای اینکه خیز و شیب رو به دست بیاریم ابتدا میریم معادله های حاکم بر این تیر رو به دست میاریم. خب با توجه به اینکه تیر کاملا متقارن هست هم از لحاظ بارگذاری هم از لحاظ شکل تیر، پس عکس العمل ها مقدار آر بی و مقدار آر آ کاملا مشخص هست که برابر هست با پی دوم، یعنی هم آر آ پی دوم هست و هم آر بی پی دوم هست. خب با این تفاصیل و معادله تیر رو برای این قسمت تیر، برای قسمت ابتدای تیر مثلا به دست میاریم. برای تیکه اینجا میریم معادله تیر رو به دست میاریم. خب یک تیر داریم به این شکل که ابتدای تیر یه نیروی پی دوم هست و خب در انتها اینجا یک نیروی وی عکس العمل نیروی برشی و یک گشتاور ام خواهیم داشت. خب میتونیم بریم معادله در اصل گشتاور رو برای این تیر بنویسیم. توی نقطه اسمش رو بگذاریم مثلا H، توی نقطه H گشتاور میگیرم سیگما M گشتاور حول نقطه H برابر با 0، این علامت مثبت و این هم علامت منفی. خب گشتاور اگر بگیریم یک گشتاور M پات ساعتگرد داریم، منهای خب پی دوم ضرب در x، این رو هم x در نظر میگیریم، فاصله از مبدأ رو x در نظر گرفتیم، پس منهای پی x دوم برابر با 0 و مقدار m به دست میاد پی x دوم. این مقدار m. میدونیم که رابطه d2y به dx2 ضرب در ei برابر هست با m، پس برابر هست با px دوم. خب میتونیم بیایم و از این عبارت انتگرال بگیریم. اگر انتگرال بگیریم میشه dy به dx ضرب در ei برابر با انتگرال بگیریم برابر با px 2/4. px 2/4 یه ثابت انتگرال هم خواهیم داشت. مجدد اگر ازش انتگرال بگیریم رابطه y یا شیب یا معادل منحنی تیر به دست بیاد y x ضرب در ei برابر هست با px 3/12 به اضافه با c1x یه ثابت c2 هم خواهیم داشت. خب حالا بریم مقادیر c1 و c2 رو به دست بیاریم. اگر دقت بکنیم توی این تیر در ابتدای تیر یعنی در x مساوی با 0 خیز تیر 0 هست، پس در ابتدای تیر خیز رو داریم 0، پس به این شکل عمل میکنم، میگم در x مساوی با 0 y بایستی باشه 0. خب جایگذاری میکنم توی رابطه خیز، پس 0 سمت چپ برابر با سمت راست هم این ترم ها همه 0 میشه برابر با c2، پس c2 مقدارش 0 هست، این مقدار c2. اما مقدار c1 میدونیم که در وسط تیر، چون کاملا تیر متقارن هست، در وسط تیر یعنی x برابر با l دوم زاویه 0 هست، شیب تیر 0 هست. پس مورد بعدی رو به این شکل من می-نویسم در x مساوی با l دوم مقدار شیب یا dy به dx 0 هست. خب میتونم این رو جایگذاری بکنم توی رابطه زاویه. چی میشه؟ سمت چپ مقدارش میشه 0، سمت راست میشه برابر با p ضرب در به جای x میذارم l دوم، میشه p l2 به توان 2 میرسه، میشه 16 PL2 16 به اضافه C1. پس میتونیم نتیجه بگیریم که مقدار C1 هست منهای PL2 16.
منهای PL2 16 این مقدار C1. خب پس الان میتونم معادله های تیر رو کامل بنویسم. معادله تیر به چه شکلی هست؟ y x رابطمون میشه y x برابر با ای آی رو میبرم سمت دیگه تساوی و از پی هم فاکتور میگیرم، میشه پی تقسیم بر ای آی از ترم های 12 و البته 16 که توی این C1 اومده هم فاکتور میگیرم یا مخرج مشترک میگیرم، یه عدد 48 ساده میشه یا فاکتور گرفته میشه توی مخرج. خب 48 رو اگر فاکتور بگیریم 48 به 12 میشه 4، پس میشه 4 تا x3 پی رو هم که قبلا نوشتم. برای C1x هم پی رو فاکتور گرفتم، L2 رو داریم، L2 رو بایستی جایگذاری بکنم، 48 تقسیم بر 16 هم میشه 3، پس میشه منهای 3 تا L2 x 3 تا L2 x 16 رو که فاکتور گرفتیم با 48ش، L2 رو نوشتیم، پی رو هم که فاکتور گرفتیم. این میشه معادله در اصل منحنی تیر. میتونیم ازش مشتق بگیریم و دی به دی x یا معادله شیب تیر رو هم بنویسیم. پی تقسیم بر 48 تا ای آی. خب ضرب داره، مشتق بگیریم میشه 12 تا x2 منهای با 3 تا L2. دوباره از 3 میتونیم فاکتور بگیریم و بیاریم بیرون، با این 48 ساده میشه پی تقسیم بر 16 تا ای آی ضرب در 4 تا x2 منهای L2. 4 تا x2 منهای L2. این هم معادله در اصل شیب تیر. خب حالا صورت سوال میگه با توجه به این که مقادیر ای رو داریم، ال رو داریم، نیرو رو داریم و ویژگی تیر رو هم داریم، 130 ضرب در 23.8 130 ضرب در 23.8 130 ضرب در 23.8 یعنی مومان اینرسی تیر مقدار 8 ممیز 91 ضرب در 10 به توان 6 میلیمتر هست که اگر ضرب در 10 به توان منهای 8 ممیز 91 ضرب در 10 به توان 6 میلیمتر هست، میلیمتر به توان 4، اگر ضرب در 10 به توان منهای 12 بکنیم تبدیل میشه به متر به توان 4. پس مومان اینرسی 8 و 91 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4 هست. خب میتونیم این رو هم توی عبارت هامون جایگذاری بکنیم. پس من برای نقطه در اصل برای قسمت الف مسئله که قسمت الف مسئله چی رو میخواد؟ میگه شیب رو توی نقطه آ پیدا کنید. توی نقطه آ یعنی x مساوی با 0 شیب چقدر هست؟ خب در x مساوی با 0 در x مساوی با 0 از رابطه شیب استفاده میکنم، میشه دی به دی x برابر با خب پی نیرو رو داریم 50 کیلو نیوتن تقسیم بر 16 ضرب در مدول الاستیستر صورت مسئله داده 200 گیگا پاسکال ضرب در مومان اینرسی رو هم که از جدول خوندیم 8 و 91 10 به توان منهای 6. خب ضرب در 4 تا x رو داریم 0 l رو جایگذاری میکنیم منهای با l رو چقدر داشتیم؟ l رو داشتیم 1.25 طول میله 1.25 به توان 2 بوده. خب میتونیم مقدار شیب رو به این وسیله پیدا کنیم. مقدار شیب میشه منهای 2.74 ضرب در 10 به توان منهای 3 رادیان. با توجه به اینکه شیب منفی شده یعنی زاویه رو به پایین اومده، تتا رو به پایین هست. خب این مقدار شیب توی نقطه ابتدای مسئله یا نقطه آ. قسمت بعدی میگه که مقدار جابجایی نقطه C رو پیدا کنیم. خب نقطه C در x برابر با L دوم هست. پس من میام توی رابطه خیز تیر x رو مساوی L دوم قرار میدم یا مساوی 1.25 تقسیم بر 2 قرار میدم. خب پس توی رابطه در اصل منحنی تیر میشه P
P تقسیم بر EI. P رو داریم یا بنویسیم Y برابر با P رو داریم 50 کیلونیوتن تقسیم بر 48 ضرب در E 200 گیگاپاسکال. I رو داریم 8 و 91 10 به توان منهای 6 ضرب در پرانتز باز. خب 4 تا x3 4 تا به جای x هم داریم به جای x داریم L دوم یعنی 1.25 تقسیم بر 2. خب پس 4 ضرب در 1.25 تقسیم بر 2 به توان 2. این رو به این شکل بنویسیمش. منهای 3 تا L2x منهای 3 ضرب در L2 رو داریم 1.25 به توان 2 ضرب در x رو داریم 1.25 تقسیم بر 2. خب میتونیم این عبارت رو حساب کنیم. اگر این عبارت رو حساب کنیم مقدارش میشه منهای 1 ممیز 15 ضرب در 10 به توان منهای 3. با توجه به اینکه منفی در اومده یعنی نقطه وسط تیر رو به پایین حرکت میکنه. پس مقدار شیب تیر رو برای نقطه A و مقدار خیز تیر رو برای نقطه C به دست آوردیم.